یه جوانی پاک باز و پاک رو بود که با پاکیزه رویی در کرو بود. چنین خواندم که در دریای اعظم به گردابی در افتادند با هم. چون الله آمدش تا دست گیرد، مبادا کاندر آن حالت بمیرد. همی گفت از میان موج و تشویر، مرا بگذار و دست یار من گیر. تو اصلا عجیبه نه؟ همی گفت از میان موج و تشویر، مرا بگذار و دست یار من گیر. در این گفتن جهان بر وی برآشفت، شنیدندش که جان میداد و میگفت. حدیث عشق از آن بطال منیوش، که در سختی کند یاری فراموش. چنین کردند یاران زندگانی، ز کار افتاده بشنو تا بدانی. که سعدی راه و رسم عشق بازی، چنان داند که در بغداد تازی. دلارامی که داری دل درو بند، دگر چشم از همه عالم فرو بند. اگر مجنون لیلی زنده گشتی، حدیث عشق از این دفتر نوشتی.